دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. اون روز با حلیمه برای بار 1000م داشتیم لباسای کوچیکش رو نگاه می‌کردیم که سر و صدایی از حیاط بلند شد. صدای سم اسباب و داد و بیداد مردا می اومد و این اصلا نشونه خوبی نبود. ترسیده و هراسون با کمک حلیمه از اتاق رفتم بیرون. بقیه همه از اتاقشون بیرون زده بودن. رو به مهین که از همه نزدیکتر بود بهم گفتم چه خبره؟ نمیدونم، ولی انگار. هنوز حرفش تموم نشده بود که دیدیم حاج جعفر سراسیمه اومد داخل. دوی سمت اتاقش و چیزی رو برداشت و هراسون از عمارت زد بیرون. هرچی هم هاجر خانم صداش زد حاجی چیزی شده یا نه انگار نمیشنید. تو حیاط آدمای زیادی بودن. درست چیزی نمیدیدم. میونه اون همه جمعیت اما جهان خانو دیدم که دستاشو قفل کرده بود و رو سرش گذاشته بود. و کمی جلوتر مردی که اون رو سر قنات دیده بودم و میشناختمش. شاهین. اونم میرفت و میومد و با جهان حرف میزد. همه کلافه بودن. آژانا که ریختن تو حیاط عمارت یهو وا رفتم. اومدن اون همه آژان یعنی اتفاق بد. میون جمعیت از پنجره دنبال رسول بودن. ولی نبودش. هاجر خانوم دلش طاقت نیورد و از در ساختمون بیرون رفت و ما هم به دنبالش. به محض خروجمون چند تایی از مردای عمارت اومدن سمتمون و هی میگفتن بری داخل، بیرون نیاید، یالا بری داخل. اما مگه کسی گوشش بدهکار بود؟ کل اهالی عمارت توی حیاط جمع بودن. چشمم به در عمارت افتاد که محمد ازش اومد داخل و رفت سمت حاج جعفر. و چیزی در گوشش گفت و همون موقع حاج جعفر نزدیک درختی که بود دستشو بهش گرفت و سر خورد روی زمین. دلم گواهی بد میداد. هاجر خانومم که معلوم بود اصلا حال روز خوشی نداره دوید وسط اون جمعیت. محمدو کناری کشید و با هم کمی حرف زدن. نمیشیدم چی میگن. فقط میدیدم که محمد گریه میکنه و یا آن هاجر خانوم پخش زمین شد. زنا دویدن سمتش و بقیه هم جمع شدن بالا سرش. پس واقعا خبر بدی بود. اونقدر بد که اون زن و شوهر اینطور اختیار از کف داده بودن و این وسط رسولم نبود. زمزمه هایی اما از اسم رسولو میشنیدم. ولی کسی واضح حرف نمیزد. سرم داشت گیج میرفت و چشمام سیاهی که دست حلیمه رو گرفتم و رفتم جایی که هاجر خانم افتاده بود. محمد نگاهی به من انداخت و نگاهش رو دزدید. چشم چرخوندم و جهانو دیدم که با شاهین و چند نفر دیگه ایستاده بودن. پاتون کردم سمتشون. جهان تا منو دید قدمی به جلو و قدمی به عقب برداشت. نزدیک شدم و بی توجه به حضور مردایی که کنارش بودن گفتم جهان خان، چیزی شده؟ چه خبره؟ چرا قیامت به پا شده؟ تو رو خدا شما به هم بگی چه خبره؟ دستاش آروم بالا آورد و گفت آروم باش تابان. خب ببین باید قول بدی آروم باشی. کلافه گفتم من آرومم، بگو دیگه. مردی که اسمش شاهین بود کنار جهان ایستاد و گفت جهان تابانه؟ جهان سری به نشونه مثبت تکون داد. منو میشناخت، اونم اینطور به اسم واضح. عصبی نگاش کردم که یهو صدای شیون از جایی که هاجر خانوم بود بلند شد. مهین خودشو میزد و هاجر خانوم صورتشو خراش مینداخت. شک من داشت به یقین تبدیل میشد. ولی هنوز نیاز داشتم که کسی با زبون خودش بگه اینطوری نیست. واسه همین رو به جهان گفتم ده حرف بزن دیگه. جهان رو ازم گرفت و معلوم بود گریه میکنه. شاهین اما جلو اومد و گفت متاسفم، اتفاق بدی افتاده. رسول توی درگیری. اونم حرفش رو کامل نکرد. ولی همه چی نشون میداد که دیگه رسول نیست. سرم گیج رفت و چشمام سیاهی رفت و داشتم میافتادم که دستی میون زمین و آسمون منو گرفت. چیزی نمیدیدم. فقط صدایی میشنیدم که میگفت جهان. چقدر گذشت نمیدونم. چشم که باز کردم توی جای تاریک بودم. ترسیدم و خواستم بلند بشم از جام که دستی مانعم شد. بلقیس بود. به زور لب باز کردم و گفتم خواب خیلی بدی دیدم بلقیس، خیلی بد. بمیرم برات. و همین دو کلمه حرف یعنی این که خواب نبودم. و یهو همه چی یادم اومد شاهین از رسول گفته بود. به سرعت بلند شدم نشستم و گفتم رسول گو بلقیس. صدای گریه بلقیس بلند شد و من تازه وارد دنیای واقعی شدم. حلیمه اومد بالای سرم. سر تا پا سیاه پوشیده بود. منو که نشسته دید زد زیر گریه و گفت الهی بمیرم که این بخت تو نبینم. بلقیس یهو بهش توپید. آروم بگیر حلیمه. صدای شیون و زاری از گوشه به گوشه عمارت به گوشم میرسید.
واسه همین آروم گفتم حلیمه تو بگو چی شده؟ اما کسی جوابی نداد. واسه همین داد زدم میگم چی شده؟ چطور شده؟ رسول مرده. حلیمه همچنان گریه میکرد. بلقیس اما دستشو گذاشت روی دستم آروم گفت رسول فوت کرده توی درگیری. وحشت زده گفتم یعنی میگی از بین بردنش؟ قبل از اینکه بلقیس بخواد حرفی بزنه دوباره صدای شیون بلند شد که گفتم چه خبره؟ میرم واسه خاک سپاری. از جا بلند شدم و هراسون رو به حلیمه گفتم لباس مشکی برام بیار. بلقیس اما بلند شد و اومد پشت سرم. تو نرو تابان، فکر بچت باش. نمیتونم، باید برم. وقتی دیدن کوتاه بیان نیستم حلیمه دوید و از تو گنجه برام لباس آورد. پوشیدم و از در زدم بیرون. هاجر خانم به محض دیدنم شروع کرد به داد زدن و نفرین کردن من. ای به زمین گرم بخوری دختر، اینقدر قدمت بد بود که به سال نرسید. حداقل میذاشتی سر سال بشه و بعد بچه‌مو بفرستی سینه قبرستون. توجهی بهش نکردم چون اصلا برام مهم نبود. همراه با بلقیس و حلیمه رفتم توی حیاط. رسولو توی تابوتی وسط حیاط گذاشته بودن و همه جمع بودن دورش. هر طرفو نگاه میکردم چهره آشنایی میدیدم. حاج جعفر بالای سر تابوت ایستاده بود و منو که دید دست روی چشماش گذاشت و شروع کرد به گریه کردن و چنان اشک میریخت و شونه‌هاش میلرزید که دل سنگ و آب میکرد. مردایی که دور تا دور تابوت بودن با صلوات بلندش کردن و راهی قبرستون شدیم. حتی قطره اشک نریخته بودم. چشمم پی تابوت رسول بود. هرچی که بود شوهرم بود و پدر بچم. رسولو که خواستم به خاک بسپرن به بلقیس گفتم میخوام ببینمش. چی رو میخوای ببینی دختر؟ میخوام ببینمش بلقیس. تو رو خدا التماست میکنم. آخه نمیشه. چرا نشه؟ تا من بیام به خودم بیام و بلقیس رو راضی کنم رسولو به خاک سپردن. مهین ناله میکرد و شیون کنون خودشو میزد. 4 بچه قد و نیم قد دورش بودن و دیدن اون صحنه چقدر تلخ بود. رسولو که به خاک سپردن و مراسمات انجام شد همه برگشتیم امارت. تا 1-2 روز امارت حسابی شلوغ بود. کسی هم کاری به کار من نداشت و اگه حلیمه و بلقیس نبودن واقعا اگه میمردمم کسی خبردار نمیشد. تو حرفای گذری که زده میشد فهمیده بودم محمد با آدمای ده کریم خان درگیر شده و کار به کتککاری و درگیری کشیده و این وسط رسول جونشو داده. محمد اون چند روز ندیده بودم. میگفتن از زور عصبانیت و ناراحتی سر به کوه و بیابون گذاشته. کم چیزی نبود که برادری باعث مرگ برادری دیگه بشه. البته که هاجر خانم جهانو مقصر میدونست و مدام میگفت از روزی که پای جهان به این امارت باز شد مدام بدبیاری اومد برامون. البته که جرئت نمیکرد جلوی حاج جعفر چیزی بگه و پنهونی حرفاشو میزد. روز 3 بود که کنار پنجره غرق تماشای بیرون بودم. همه با لباسهای سیاه توی حیاط امارت مشغول بودن. اهالی ده بالا که فامیلای مهین میشدنم همه توی امارت بودن. اهالی ده کریم خانم مدام می اومدن و می رفتن با سرای پایین و شرمنده. اهالی ده خودمونم بودن. از شهرم گروه آدم می اومد واسه تسلیت. اما اون روز بلقیس که مدام پیش من بود رو به حلیمه گفت اینطور که من شنیدم نصیر خان داره میاد برای تسلیت با اهل ده. حلیمه هم گفت واقعا نمیدونم، اینجوری شنیدم. پس خدا به خیر کنه. نزدیک ظهر بود و در اتاقی که من بودم باز بود. بلقیس ممنوع کرده بود که توی جای شلوغ بمونم. میگفت با این شرایطی که تو توش بودی بعید نیست که هر لحظه بچه به دنیا بیاد. از آن ظهر رو که گفتم جمعیت زیادی با سلام و صلوات وارد شدن. بلقیس بدو اومد پشت پنجره و گفت نصیر خانه. جمعیت زیادی بودن که وارد حیاط می شدن. حاج جعفر رفت برای استقبال مردی که جلوتر از همه می اومد و هم سن و سال خودش بود. اون مرد دستاشو باز کرد و حاج جعفر رو کشید تو بغلش. به بلقیس که کنار دستم بود گفتم اینه؟ کی؟ نصیر خان. آره خودشه. مرد قد بلند و 4 شونه‌ای بود و از همون دورم میشد فهمید مرد با جذبه‌ایه. هاجر خانم توی چارچوب در اتاق ما ایستاد و گفت تو بیرون نیا. بعدم درو بست و رفت. بلقیس گفت ای بر ذات بدت لعنت زن. لعنت. حرف هیچ کدومشون اما واسه مهم نبود. راستشون روزا هیچ واکنشی نسبت به هیچ چیزی نداشتم. اما ناراحت بودم. بالاخره مردی که حدود 1 سال باهاش سر روی بالش گذاشته بودم از دست رفته بود. پدر بچه‌ای که تو شکم داشتم و از دست داده بودم.
و قرار بود یه بچه یتیمو به دندون بکشن و این کم چیزی نبود. یکم که گذشت بلقیس رو به حلیمه گفت پاشو حلیمه، پاشو برو بیرون ببین چه خبره. خودتو سرگرم کاری کن ببین اوضاع چطوره. حلیمه عزم رفتن کرد و میخواست در رو باز کنه که یهو کسی در اتاق زد. رحیمه بود. اومد دم در و گفت تابان، حاج جعفر تو رو صدا کرده. بلقیس و حلیمه نگاهی به هم انداختن که من با تعجب گفتم من؟ بله تو. من توی اون چند روز اصلا حاج جعفر رو ندیده بودم. اگه هم دیده بودم از راه دور بود. در حالی که پیدا بود داره از زور درد و غم از پا در میاد ولی سر پا ایستاده بود. ولی خب از نزدیک ندیده بودمش. حتی نیم نگاهی هم سمت من ننداخته بود و حالا خواسته بود برم پیشش. واسه همینم واسم عجیب بود. از جا بلند شدم و رفتم سمت رحیمه. خواهرای رسول و خانواده داماداشون و هاجر خانم به همراه خانواده مریم و مهین تو سالن بودن. از جلوشون که رد شدم صدای هاجر خانم رو شنیدم که آروم گفت انگار نه انگار شوهرشو خاک کردن. زن، مگه من نگفتم بیرون نیا؟ سرد و بیروح نگاش کردم و گفتم حاج جعفر منو خواستن. چرا؟ نمیدونم. از روزی که پا گذاشتی توی این عمارت روز خوش ندیدیم. آخرشم بچه‌مو کردی زیر خاک. خواستم جوابی بدم که رحیم دست پشت سرم گذاشت و هلم داد جلو و آروم گفت سکوت، فقط سکوت کن. با اینکه رحیمه اصلا آدم خوش‌ذاتی نبود و بدجنس بود، ولی اون روز اون حرفو اصلا از سر بدجنسی نزده بود. اینو کاملا حس کرده بودم. در اتاق حاج جعفر که رسیدیم ایستاد و گفت بقیه‌شو خودت باید بری. سری تکون دادم و چند ضربه آروم به در زدم. صدای حاج جعفر اومد که گفت بفرما داخل. در رو باز کردم و وارد شدم. حاج جعفر و مردی که به عنوان مهمون وارد خونه شده بود و همون نصیر خان بود بالای اتاق نشسته بودن. نصیر خان تسبیحی توی دستش میگردوند و نگاهش با این بود. سلام دادم و حاج جعفر گفت بیا اینجا بشین دخترم و اشاره کرد به اون سمت اتاق. کنار دیوار با کمی فاصله از اونا نشستم. نصیر خان همچنان سرش سیر بود و حتی جواب سلامم رو هم نداده بود که حاج جعفر گفت اینشون نصیر خانه بابا، از اهالی ده بالا و دایی جهان. نصیر خان همونطور سر به زیر گفت تسلیت میگم. ممنونم. این دو جمله بین من و نصیر خان رد و بدل شد و بعدش سکوت اتاقو فرا گرفت. با خودم گفتم یعنی منو صدا زدم بیام اینجا که فقط به هم تسلیت بگه؟ این دیگه چه شوخی بود؟ و بالاخره اون سکوت اونقدر واسم آزاردهنده شد که گفتم اگه اجازه بدید من مرخص بشم. حاج جعفر رو به نصیر خان کرد و گفت نصیر خان دستشو جلوی حاج جعفر گرفت و با همون سر زیر که نهایت سعیشو میکرد نگاهش به هیچ وجه بالا نیاد گفت همه ما تو این جریان مقصریم. ما، اهالی ده کریم خان، محمد و حتی خود رسول. نباید این اتفاق میافتاد، ولی خب افتاده و شرش گردن رسولو گرفت. حاج جعفر دستی به چشمای پر از اشکش کشید و آهی از ته دلش کشید. دلم واسش کباب بود. اون مرد پرجذبه و مهربون حقش این نبود. نصیر خان ادامه داد من خودم اونجا حضور داشتم. محمد دعوا رو شروع کرد. دعواش سر قباله زمین بود. انگار حرص داشت از قبل. خیلی سعی کردم. یعنی همه سعی کردن محمد آروم کنن. ولی خب وقتی افتاد به جون یکی از رعیتای ده کریم خان، اونا هم عصبی شدن و درگیری شروع شد. و اون درگیری اونقدر بالا گرفت که دیگه کسی نمیفهمید داره چی کار میکنه. هیچ کسی هم جلودارشون نبود. نمیدونم چقدر گذشت که یهو همه ساکت شدن و رسول اون وسط افتاد رو زمین. حاج جعفر داشت گریه میکرد که دست نصیر خان نشست روی دست حاجی و گفت خدا صبرت بده مرد. صبر. دلم به درد اومد. زمانی که اون مرد داشت این جریانو واسم تعریف میکرد قلبم به درد اومده بود. اون چند روز بارها و بارها من این چیزا رو شنیده بودم و به نظرم اصلا لزومی نداشت هر کی از راه میرسید همون حرفا رو بزنه. ولی خب گفته میشد. دوباره سکوت جاری شده بود که در اتاق باز شد و جهان خان اومد داخل. به محض ورود نگاهش روی من موند. ولی کمی بعد نگاه ازم گرفت و گفت خوش اومدی دایی جان. نصیر خان سر بالا گرفت تا جواب جهانو بده. ولی نگاهش قفل نگاه من شد و چش تو چشم من گفت خوش باشی دایی. جهان نشست. حاج جعفر با دستمال توی دستش چشماشو پاک کرد و گفت از محمد خبری نشد؟ توی کوه عمو جان. ولی بچه‌ها دورا دور حواسشون بهش هست. نگاه نصیر خان هنوز روی من بود. زیر نگاهش داشتم له می شدم.
واسه همین چشم ازش دوزیدم و گفتم حاج بابا، با من کاری داشتید گفتید بیام؟ نه بابا جان، نصیر خان میخواست به تسلیت بگه. زیر لب گفتم ممنونم، سرتون سلامت. و از جا بلند شدم تا برم. نگاه نصیر خان اما کماکان روی من بود و این خیلی منو ناراحت میکرد. اصلا چرا فقط باید به من تسلیت میگفت؟ مگه نه این که مهینم زن رسول بود؟ پس چرا به اون چیزی نگفته بود؟ خواستم برم سمت در، اما چشمام هنوز پر از اشک بود و جلومو تار میدیدم. واسه همین لحظه ایستادم تا چشمامو پاک کنم و دست به دیوار گرفتم تا تعادلم به هم نخوره که همون موقع جهان نگران پرسید خوبی؟ ممنون، خوبم. دستمو روی دستگیره گذاشتم که در اتاقو باز کنم که یهو شاهین وارد شد. نگاهی به من که پشت در ایستاده بودم کرد و گفت مزاحم شدم؟ حاج جعفر تعارف زد و گفت نه پسر، بیا داخل. شاهین روبروی من ایستاد. حالتون خوبه؟ خوبم، ممنونم. از اتاق که اومدم بیرون اما انگار هاجر خانم منتظرم بود، چون به محض دیدنم اومد سمتم و بازومو گرفت و منو کشید توی یکی از اتاقا و درو بست و همونطور که دندونش روی هم فشار میداد تا صداش بلند نشه گفت داری چی کار میکنی؟ هان، حاج جعفر چی کارت داشت؟ من کاری نمی کنم. حاج جعفر چرا توی اون اتاق خواستت؟ چه میدون؟ چون نصیر خان منو خواسته بود که بهم تسلیت بگه. پوزخندی زد و گفت قاتل پسرم اومده توی این خونه تازه تسلیتم میگه. گفتم افراد ده کریم خان، اما نذاش ادامه بدم و گفت خفه شو زنی که هرچی اونا میگن که تو نباید بگی. قاتل بچه من پسرموشه، فهمیدی؟ اگه اون بی خبر پا تو این ده نذاشته بود این اتفاق نمیافتاد. حرفی نزدم چون هرچی میگفتم مطمئن بودم جور دیگه جوابمو میداد. داغدار بود و باید مراعاتش رو میکردم. واسه همین گفتم باشه هاجر خانم، به خدا منم حالم خوش نیست، اگه اجازه بدید برم اتاقم. اما اون باز حرف خودش رو زد و گفت چطور تا اون تو بودی حالت خوش بود؟ به من که رسید حالت خوش نیست و باید بری تو اتاقت. اما من واقعا داشت سرم گیج میرفت. دست به دیوار گرفتم تا نیفتم، اما هاجر خانم کماکان داشت حرف میزد. از زمین و زمان شاکی بود و داشت سر من خالی میکرد، ولی من دیگه نمیشنیدم. فقط میدیدمش که لباش تکون میخورد و گوشام زنگ میزد و به آنی چشمم سیاهی رفت. میدونستم هاجر خانم رحمی نداره و منو نمیگیره. واسه همین سعی کردم که دستم از دیوار جدا نشه تا زمین نخورم. گوشه دیوار سر خوردم و دیگه نفهمیدم چی شد. چشم که باز کردم حلیمه و بلقیس پیشم بودن. بلقیس قاشق آب قندو توی حلقم میریخت و حلیمه نگران دستمو میبوسید که بلقیس گفت یعنی تا تو یکی بزایی من مردم. به خدا تا حالا 1000 تا زن زاو رو من زاوندم، اما هیچ کدوم قد تو منو پیر نکردن. آخه چرا به خودت رحم نمی کنی دختر؟ در حالی که لای چشممو به زور باز کرده بودم گفتم به خدا من کاری نکردم. بلقیس اومد حرفی بزنه که ضربه‌ای به در وارد شد و چند لحظه بعد حاج جعفر وارد اتاق شد. جلو اومد و در حالی که با دست اشاره میکرد تا از سر جان بلند نشم گفت خوبی بابا جان؟ خدا رو شکر خوبم، یعنی بهترم، الهی شکر. کاش میرفتی شهر مریض خونه تا اونجا طبیبی چیزی ببینتت. زیر لب تشکری کردم و گفتم نه خوبم، نگران نباشید. جهان خانم که کنار حاجی ایستاده بود گفت اگه نیازه تا بریم، همین الان میرسونمت شهر. نه خوبم، بخوابم بهتر میشم. حلیمه کمک کرد بلند شدم و رفتیم به اتاق خودم و سعی کردم بخوابم تا از اون حس و فضا دور بشم. واسه همینم خوابم برد و دیگه نفهمیدم که نصیر خان رفت. شب بود که چشم باز کردم. حلیمه گوشه ی اتاق سرش به دیوار خوابش برده بود. اونم اون مدت حسابی از پا افتاده بود. من که تکون خوردم یهو بیدار شد و گفت چیزی شده جونم؟ خوبی؟ خوبم حلیمه، تو بخواب. چی رو بخوابم دختر؟ یه نگاه به خودت بنداز، رنگ برو نداری. زیر چشمات یه بند انگشت گود افتاده. چه کنم حلیمه؟ تو این وانفس و مصیبتی که سرمون اومده میخوای حال روزم چطور باشه؟ نم اشکو تو چشماش دیدم، اما سری با گوشه چاقتش پاکش کرد و گفت میگم تابان. نصیر خان چی گفت؟ هیچی، فقط تسلیت گفت. فقط تسلیت؟ آره دیگه، ولی خیلی عجیب بود رفتارش. چطور؟ نگاهش رو میدزدید. سعی میکرد نگاهش اصلا به من نیفته. وقتی هم سر بلند کرد دیگه نتونست نگاه ازم بگیره.
حلیمه، اینا یعنی چی؟ هی روزگار، سالها دویدیم که همه چی فراموش بشه، ولی باز همه چی داره از اول روی کار میاد. چشمامو ریز کردم و نگاش کردم. چیا فراموش بشه حلیمه؟ فرار کردن از این ماجرا دیگه امکان نداره. وقتی نصیرخان پاشو گذاشته توی این عمارت، یعنی همه مجبورن حرف بزنن. گفتم نصیرخان قبلا هم اومده اینجا. نه جونم، اون موقع خودش نبود، آدماش بودن. ولی یادم یه بار گفتن نصیرخان اومده، شخص خودش نبود. نصیرخان سال هاست که پا توی این عمارت نذاشته. شاید 20 سالی بشه. البته جعفرخانم نرفته ده اونا. حلیمه، من کجای این ماجرا؟ اینو به هم بگو. وسطش تابان، دقیقاً وسطش. برام تعریف کن حلیمه. نه، الان نه. بذار بچه‌تو به سلامت بغل بگیری بعد. ای بابا، شما هم که همش وعده سر خرمن به من میدید. پس در اتاق باز شد و نتونستم حرفمو ادامه بدم. و بلقیس اومد داخل و گفت پاشو تابان جان، پاشو بیا بریم سر سفره. نمیخوام، من همینجا. بلقیس عصبانی گفت تا کی قراره از مردم دوری کنی؟ هان، پاشو بیا بیرون دختر. مثلا شوهرت از دست رفته. بذار یکم مردم حال و روز تو ببینن. بیرمق گفتم چه دردی ازم دوا میکنه. پاشو تابان، پاشو با منم یکی به دو نکن. خودت میدونی من اگه حرفی بزنم سرش وای میستم. به این راحتی هم کوتاه نمیام. پس با هم یکی به دو نکن. و اینطور شد که با هم رفتیم توی سالن. سر سفره فقط زنا بودن. انگار سفره مردا رو جدا انداخته بودن. تا مراسم هفتم البته همین بود. نشستم و بلقیس کنارم نشست. حلیمه اما اجازه نشستن سر اون سفره رو نداشت. غذا که خورده شد و سفره که جمع شد، همونجا کنار دیوار نشستم که مریم یهویی زد زیر گریه. هاجر خانم شونه هاشو کمی ماساژ داد و گفت آروم بگیر، واسه بچت خوب نیست خاله جان. چطور خاله؟ آخه چطور؟ شوهرم سر به کوه گذاشته به خاطر حرف مردم. مگه میشه؟ میگم برادر باعث مرگ برادرش شده. نه عزیزم، مگه میشه همچین چیزی؟ دعوا رو یکی دیگه را انداخته گذاشتن گردن محمدم. ای بمیرم برا رسولم. دوتایی بلند بلند شروع کردن به گریه کردن و حرف زدن. حاج جعفر از جایی که مراسم مردونه بود اومد داخل و گفت زبون به دهن بگیرید. زشته، مرد غریبه اینجاست. هاجر خانم اما در حالی که به سینش میکوبید گفت چه کنم حاجی؟ چه کنم که بچه هام یکیش زیر خاکه و یکیش هم آواره کوهه. آروم بگیر زن. والا این دوتا زن جوونی که اینجا نشستن و شوهرشون مرده کمتر از شما دوتا شیون میکنن، چون دلشون نسوخته. ما این که دلمون پر از خونه. نتونستم طاقت بیارم و گفتم بله، فقط شما راست میگی. حاج جعفر، اصلا اگه از هاجر خانم بپرسید میگه من باعث مردن رسولم. هاجر خانم عصبی گفت ای مار بزنه اون زبون تو. همه چی از گور تو بلند میشه. حاج جعفر اما بهش تشر زد. چی کار این دختر داری زن؟ عیبی نداره. همش از این دختر طرفداری کن. سر و صدا بلند شده بود. الکی الکی ماجرا رو تا کجا کشونده بودن. جهانم با چند نفر دیگه سر رسیدن. کد خدا پدر مهینم بود و حاج جعفر رو به هاجر خانم گفت چند روز دندون سر جیگر بذارید. هاجر خانم اما ادامه داد و گفت من تا کسی که جون بچه‌مو ازش نگرفته مجازات نکنم آروم نمیگیرم. حاج جعفر لا اله الا الله گفت و کلافه برگشت سمت قسمت مردونه. مردای دیگه هم پشت سرش رفتن. بعد از رفتنشون آروم در گوش بلقیس گفتم دیدی اومدنم بیرون چه مصیبتیه؟ باشه، باید بدونه تو هم توی این خونه‌ای. تو عروسشونی تابان. به هاجر باشه میگه بند و بساط تو جمع کن و برو. خب میرم. تو خیلی بیجا میکنی. اون روز رفتار بقیه رو درک نمی‌کردم. این که توی اون موقعیت چرا اینجوری رفتار می‌کردن واسم عجیب بود. چرا توی اون شرایط بلقیس باید نگران این موضوع بود؟ یا چرا هاجر خانم باید اینطور با من رفتار می‌کرد و همه چیزو گردن من مینداخت؟ اصلا من چیکار حسن بودم که راه به راه ناله و نفرین کنه که پا قدم من بوده؟ اون روزا به هر بدبختی بود گذشت و مراسم شب 7 رسول رسید. از همه جا اومده بودم واسه اون مراسم. حلیمه اما لحظه‌ای منو رها نمی‌کرد. سر خاک که رفتیم، مهین و هاجر خانم بنای شیونو به پا گذاشتن و زن و سعی داشتن اونا رو از روی قبر بلند کنن. من اما نگاهم به قبر مردی بود که شاید 1 سالم باهاش زندگی نکرده بودم و فقط خودم میدونستم که از کجا به اتاق رسول راه پیدا کرده بودم. خالی بودم، خالی از هر حسی، اما اشکام صورتمو پر کرده بود. مراسم که تموم شد هر کسی رفت تا زندگیشو از سر بگیره. وارد عمارت که شدیم،
عده‌ای رو گوشه ی حیاط روی تختی دیدم. جهان خان و شاهینم ایستاده بودن و چند تا زن و مردم نشسته بودن روی تخت. باید از جلوی اونا رد می شدیم. شنیده بودم که گفته بودن عالم خانومم اومده. نزدیک تخت که رسیدیم نصیر خان عصایی که دستش بود و به زمین کوبید و این یعنی که من باید بایستم. ایستادم و سلامی دادم و گفتم زحمت کشیدید. انشاءالله واسه شادیاتون جبران کنی. نصیر خان با همون جذب و صلابت از جا بلند شد و روبروم ایستاد و رو به حلیمه گفت تو میتونی بری. حلیمه با اینکه معلوم بود دلش نمیخواست ازم فاصله بگیره ولی رفت و کمی با فاصله از من اون طرفتر ایستاد. نصیر خانم خطاب به من گفت بشین. ممنون، مزاحم شما نمیشم. بشین. چنان با تحکم گفته بود که چاره جز نشستن نداشتم. لبه تخت نشستم. شاهین روبروم بود و جهان پشت سرم. 3 تا زنم روی تخت نشسته بودن. عالم خانمو میشناختم چون عکسشو دیده بودم. همونی که جهان کشیده بود. نگاهش روی من بود و نمیدونستم توی اون جمع غریبه من چه میکنم. همه ساکت بودن که بالاخره نصیر خان به حرف اومد و گفت مشکلی که نداری؟ چیزی لازمت نیست؟ نه ممنون، همه چی خوبه. خوبه. بعد رو کرد به جهان و ادامه داد جهان حواست به اینجا باشه. بهتره برگردی همینجا. هم برای عموت بهتره هم. حرفش رو ادامه نداد و جهان خان گفت به روی چشم دایی جان. عالم خانم به حرف اومد و گفت اسم تابان بود. نه. نگاهی بهش انداختم و گفتم بله. سری تکون داد و سکوت کرد اما لبخند کمجونی روی لبش نقش بسته بود. حاج جعفر و هاجر خانم و بقیه داشتن می اومدن سمت ساختمون و خب به تبع باید از جلوی ما رد می شدن. به ما که رسیدن هاجر خانم چشخوره‌ای به من رفت و رو به عالم خانم گفت چرا اینجا نشستید؟ بفرمایید داخل. عالم خانمم گفت ممنون. با خانداداش و بچه ها نشستیم. راستش میخواستیم برگردیم. گفتیم تابانو هم ببینیم و بعد بریم. تو دلم گفتم خوش به حالم. چه مهم شدم که خواستن منو ببینن. هاجر خانم ابروی بالا انداخت و چیزی نگفت. نصیر خانم از جا بلند شد و روبروی حاج جعفر ایستاد. دستی به شونش زد و گفت هرچی خاکه بقای عمر شما باشه. حاج جعفر دستش رو روی دست نصیر خان زد و گفت سر سلامت مرد. ما میریم جعفر. جهان اینجاست. مشکلی پیش اومد. حاج جعفر نذاش حرفش تموم بشه و گفت تا حالا پیش نیومده از این به بعدم پیش نمیاد. نصیر خانم زیر لب انشاءاللهی گفت. بعدم رو کرده بقیه و گفت یالا زحمتو کم کنی. هاجر خانم رو به عالم خانم گفت شما کجا؟ پسرت که اینجاست. خب شما هم اینجا بمون. پیدا بود از سر اجبار و تکلیف و همینطور ترس از جعفر خان بود که داشت تعارف میزد. وگرنه که هاجر خانم با خود جهانم مشکل داشت. چه رسد به مادرش. عالم خانم همونطور که سر پا میشد گفت والا جهانم دلش نمیخواد بمونه. فکر نکن حرفات به گوشم نرسیده هاجر. حالا هم چیزی نمیگم. بماند. میگم داغداری و داغت سنگینه. ولی نصیر خان دستشو برد تو هوا و گفت عالم خانم کوتاه بیا. چیزی نگفتم خان داداش. این حرفو زد و زیر لب با اجازه‌ای گفت. اونا که رفتن شاهین رو به جهان کرد. کاری داشتی خبرم کن. خیال تخت. بعد از رفتنش برگشتیم امارت و از اون شب تقریبا همه به زندگی عادی برگشته بودن. حتی خدمه امارتم به روال عادی قبلشون برگشته بودن. به جز خونه حاج جعفر. اوضاع خونه حسابی به هم ریخته بود. چون رسول مرده بود و محمد سر به کوه و بیابون گذاشته بود. حاج جعفر چیزی نمی گفت و میخواست مثل قبل محکم بایسته. ولی خب پیدا بود چقدر ناتوانه توی این کار. هاجر خانمم مدام ناله و نفرین میکرد. توی اونها گیر و گیر اما فقط حلیمه و بلقیس هوای منو داشتن و البته جهان خان البته دورا دور. چون خودش خوب میدونست پشت سرش چه حرفایی زده میشه. اگه تا وقتی رسول زنده بود از یه نفر میترسید که براش حرف در بیاره الان از 1000 نفر باید میترسید. از طریق حلیمه جویای حالم بود و همین برای من ارزش زیادی داشت. منم سعی میکردم بیرون نرم. ولی خب مواقعی که حاج جعفر میفرستاد دنبالم مجبور بودم برم سر سفره بشینم. هاجر خانمم توی هر حرفی که میزد تهش به این میرسید که من پا قدمم نحس بوده و بچه‌شو سمت مرگ فرستادم. چند باریم گفته بود حیف که آبستنه. وگرنه نمیذاشتم قدم داخل این عمارت بذاره. بچه دنیا بیاد باید بره. اما من همشو میذاشتم پای ناراحتی یه مادر که داغ اولادش رو دیده بود. روزای سیاه و تارمون میگذشت. کسی هم که رسولو زده بود بازداشت کرده بودن و
اونم با قلدری تموم گفته بود برادرش زبون درازی کرد، به خانه ما توهین کرد. حیف که این یکی حروم شد. وگرنه قصدم اونی بود که دعوا رو انداخته بود. منظورش محمد بود. این حرفا اما دل منو بیشتر به درد می آورد. محمد همیشه آدم شر و اهل دعوایی بود و آخرش این اخلاق شرش دامن رسول بیچاره رو گرفته بود. 40 رسول نزدیک بود و باز همه در گیر و دار مراسم. به قول بلقیس پا به ماه بودم و هر لحظه ممکن بود بچه به دنیا بیاد. راستش از دنیا آمدنش وحشت داشتم. من بدون یه مرد بالا سرم چطور قرار بود بچه‌مو بزرگ می‌کردم؟ چطور توی اون زندگی دوام می‌آوردم؟ اونم میون آدمایی که هیچ کدوم منو دوست نداشتن. بزرگ کردن یه بچه بدون پدر سخت‌ترین کار دنیا بود. یادم روز 40 رسول بود و من از صبح کمردرد و دلدرد شدیدی داشتم. ولی نمیخواستم اون روز بچه‌م به دنیا بیاد. باید هر طوری شده بود نمیذاشتم کسی متوجه حالم بشه. حلیمه اما مدام میگفت خوبی تابان؟ امروز حس میکنم رنگ و رود پریده. منم مدام میگفتم خوبه و این حال و روزم واسه خاطر مراسمه. اون روز جهان به زور محمدو از کوه پایین آورده بود. محمد اما این آدمای غارنشین، موها و ریش و سیبیلش بلند شده بود. سر و روی کثیف و حال و روز بدی داشت. هاجر خانوم محمدو به اون حال و روز که دید شروع کرد توی سر و صورت خودش زدن. محمدم رفت توی اتاق و در و پشت سر خودش بست و دیگه بیرون نیومد. مراسم که تموم شد، اونایی که اومده بودن برگشتن سر کار و زندگی خودشونو. پرونده رسول به کل بسته شد. کد خدا و زنش هم مونده بودن پیش مهین. راستشون روزا عجیب دلم واسه خودم میسوخت. من حتی کسی رو نداشتم که تسلای خاطرم باشه. درست حلیمه بود. ولی خب پدر و مادر آدم چیز دیگه ای بودن. یادم همون شب آدمای امارت جمع شدن و محمدو همون بردن و از اون قیافه و حال روز در آوردن. ولی خب محمد کلامی حرف نمیزد. حتی نگاه به کسی هم نمی‌کرد و در کل مثل آدمای دیوونه رفتار می‌کرد. چون خودشو مقصر مرگ رسول میدونست و البته حقم داشت. اون شب وقتی تنها شدیم کد خدا رو کرد به حاج جعفر و گفت حاج جعفر، با اجازه شما من میخوام دخترمو ببرم ده خودمون. نمیتونم بدون شوهر و مردی که بالا سرش نیست اینجا رهاش کنم و برم. حاج جعفر کلافه گفت چی میگی کد خدا؟ من عروسمو پس بفرستم؟ محاله. اما حاجی دیگه وقتی شوهری نداره بمونه اینجا چیکار؟ لااقل جلوی چشم خودم باشه خیالم راحت تره. بچه هاشم میبرم. حاج جعفر اما گفت نکد خدا نمیشه. واسه من افت داره. چرا حاجی؟ مگه بیرونشون کرده خدای نکرده؟ خودم میخوام ببرم. نگران بچه ها هم نباش. مرتب میارم و میبرمشون تا ببینینشون. بالاخره نوه‌های شما هستن. ولی اونجا زندگی میکنن. خلاصه که 2 کد خدا گفت و 4 حاج جعفر و بالاخره به این نتیجه رسیدن که فعلا مهین و بچه هاش برن خونه ی آقاش. درد داشتم ولی مجبور بودم توی اون جمع بشینم. نمیشد وقتی 2 بزرگتر حرف میزدن من بلند شم و اونجا رو ترک کنم. ولی من از صبح خودم رو نگه داشته بودم و واقعا دیگه توانی نداشتم. کد خدا که از جا بلند شد خدا رو شکر کردم که میتونم برم اتاقم. هر کسی در حال حرف زدن با یکی دیگه بود و من از درد به خودم میپیچیدم. حلیمه نبودش. جهان خان که گوشه ایستاده بود انگار متوجه حال من شد که بی توجه به بقیه جلو اومد و گفت خوبی؟ نه خوب نیستم. جهان دست باچه صدا زد کمک کنید. و اینطور بود که سرا همه چرخی سمت ما. حلیمه که تو اون مدت اکثر شبا رو کنار من میخوابید تا تنها نباشم سر خودش رو رسوند و گفت خاک بر سرم تابان. چی شدی؟ دستشو گرفتم و گفتم بریم اتاق حلیمه. میتونی راه بری؟ میتونم. و به هر بدبختی بود خودم به اتاق رسوندم. بلقیس اومد و من هر لحظه دردام بیشتر میشد. اختیارم دیگه دست خودم نبود. داد میزدم و بلقیس مدام میگفت زور بزن دختر وقتشه. داشتم میمردم. انگار تموم استخونای بدنمو شکسته بودن. داد میزدم ولی راه به جایی نداشتم. فقط صدای بلقیس رو میشنیدم که میگفت یالا تابان، یالا قربونت برم، تو میتونی، آفرین به دختر. و به کمک بلقیس و حلیمه بالاخره دردام تموم شد و پشت بندش صدای نوزادی تو خونه پیچید و میون گریه هاش صدای بلقیس اومد که گفت باریکلا به دنیا اومد. ببین چه پسر سفیدی داری، اینه خودته. 1000 ماشالله. چشم بدخواهاش گور. پس پسر بود. آخی رسول چقدر منتظر پسر بود. اشکام روی صورتم میریخت و حلیمه که پا به پام گریه میکرد اشکامو پاک کرد و گفت تموم شد دردت بجونم. تموم شد.
داشتم از هوش میرفتم که بلقیس بچه رو توی بغلم گذاشت و من به آرامش رسیدم. صورتم رو به صورتش چسبوندم و گفتم علی. ناخودآگاه این اسم به زبونم اومده بود. چشمام بسته شد و توی همون حال نیمه هوشیار میفهمیدم و میشنیدم که هاجر خانم داشت گریه‌زاری میکرد و میگفت بمیرم الهی بمیرم که رسولم پسرش رو ندید. آخ بچم چقدر منتظر این طور روزی بود. توفه این زمونه که بچه‌مو نذاش بمونه تا ببینه چطور پشتدار شده. هاجر خانم همونطور ناله میکرد و بلقیس میگفت خانم جان، بالا سر زن زایمان کرده، ناراحتی نیار. بیا ببین چه پسری براتون زاییده. هاجر خانم اما گفت اما پسر منو هم زیر خاک کرده. ای خدا، دردمو به کی بگم؟ داشت خوابم میبرد و دیگه چیزی نفهمیدم. چشم که باز کردم هوا تاریک بود. کمی درد داشتم. حلیمه کنارم بود و بلقیس همونطور که بچه توی دامنش بود خوابش برده بود. چشم انداختم و پسرکم رو دیدم. چشماش بسته بود. دلم براش ضعف رفت. خواستم از جا بلند شم که دردی زیر دلم پیچید و آخی گفتم. حلیمه چشم باز کرد و گفت چت شد؟ هیچی، درد گرفت. چی میخوای؟ چرا بیدار شدی؟ بچه‌مو میخوام. لبخندی زد و گفت خوابیده جونم، اگه تکونش بدیم بیدار میشه. یکم وایسی خودش گشنش میشه و خود به خود چشماشو باز میکنه. گفتم حلیمه جونم، سالمه؟ صحیح و سالم، خیالت راحت. حلیمه راست میگفت. خیلی طول نکشید که بچه بیدار شد و اونو به آغوش من سپردن. تو بغلم که گذاشتنش ناخودآگاه گفتم واقعا بچه منه؟ بلقیس خندید و گفت نه، پس از سر راه آوردیمش. خب بچه توئه دیگه دختر. همون موقع در اتاق باز شد و هاجر خانم اومد داخل. بچه رو که مشغول شیر خوردن دید گفت بسه، اینقدر نزار بخوره، دلش درد میگیره ها. بلقیس اما گفت خانم جان، اما ما هنوز 2 دقیقه نشده که این بچه رو تو بغل مادرش گذاشتیم. هاجر خانم تابی به گردنش داد. هرچی، زودتر برش دار، میخوام ببرمش. محکم گرفتمش و گفتم کجا؟ هان چیه؟ نوامو نمیتونم پیش خودم نگه دارم. و اینطور بود که هاجر خانم ایستاد تا بچه سیر شد و بعد برداشت و بردش. هاج و واج نگاش میکردم. درو که بس گفتم این کار یعنی چی؟ بلقیس گفت آروم بگیر تابان جان. حال روزشو که میدونی، داغ داره. اما نگران نباش. الان خسته میشه، برش میگردونه. ولی نشد. 2 ساعتی گذشت و صدای گریه بچه میومد. ولی هاجر خانم بچه رو نمی آورد اتاق من. بلقیس که حسابی عصبی و کلافه شده بود از اتاق رفت بیرون و صداش از تو سالن میومد که میگفت خانم جان، خب بچه گشنشه، چرا نمیاریدش پیش مادرش؟ لازم نکرده، گفتم براش شیر بجوشونن. بلقیس با صدایی که معلوم بود متعجبه گفت چرا شیر بجوشونن وقتی مادرش شیر داره؟ اما هاجر خانم مرغش یه پا داشت و میگفت شیر مادرش قوت نداره. صداشونو میشنیدم و هرس میخوردم. به هر بدبختی بود به کمک حلیمه از جا بلند شدم. هرچند حلیمه مدام میگفت آروم بگیر دختر، اینقدر هرس و جوش نخور، شیرت خشک میشه ها، این زنم همینو میخواد. توی چارچوبه در ایستادم و گفتم هاجر خانم لطفاً بچه رو بدید، خوب گشنشه گناه داره. بدون اینکه نگام کنه گفت خودم میدونم چشه، بهتره تو به کار خودت برسی. گفتم کار من بچمه. که همون موقع رحیمه وارد سالن شد و ظرف شیری پیش پای هاجر خانم گذاشت و گفت بفرمایید خانم جان. داشت اعصابمو به هم میریخت. با اینکه درد داشتم جلو رفتم و بچه رو به زور ازش گرفتم و گفتم نمیذارم بهش این شیر رو بدی، خودم سیرش میکنم. هاجر خانم خواست بچه رو ازم بگیره که در اتاق مهین باز شد و کد خدا و زنش اومدن بیرون. کد خدا که معلوم بود جر و بحث بین ما رو شنیده با اخمایی در هم رو کرد به هاجر خانم. والا خدا انگار به داد دخترم رسیده. با اونم همینطور رفتار میکردی؟ بعدم رو کرد به زنش. یالا زن، جمع کنید بریم. خدا میدونه چه ها به سر بچه من آورده. هاجر خانم که حسابی آبروش رفته بود و دستش رو شده بود گفت نگید کد خدا. مهین جان خودش میدونه باید چه کنه. ولی این نه. نمیبینید چقدر کلیه؟ مریم هم که سر و صدا رو شنیده بود از اتاقش اومده بود بیرون و با لبخندی به پهنای صورتش ماجرا رو تماشا میکرد. 6 ماه باردار بود ولی آخ نگفته بود. هرچی من توی بارداری اذیت میشدم اون برعکس من. کد خدا و زنش مهین و بچه ها رو برداشتن و رفتن. هاجر خانم هم طبق معمول به من توپید که همینو میخواستی افریته؟ میخوای همه رو با من دشمن کنی؟ بعدم پا شد اومد سمتم و
به زور بچه رو از دستم کشید. از ترس اینکه بلایی سرش نیاد گذاشتم بغلش بمونه. ولی خب میخواست شیر رو بهش بده و من این اجازه رو نمیدادم. طولی نکشید که در ساختمون باز شد و حاج جعفر عصبی اومد داخل. من در حال گریه داشتم التماس میکردم که بذاره خودم بهش شیر بدم و اونم مدام میگفت نمیذارم شیر تو رو بخوره. حاج جعفر عصبانی گفت هیچ معلوم هست تو این خراب شده چه خبره؟ آبروی منو جلوی تموم اهل عمارت بردید. آبرو واسم جلوی خدمه نذاشتید. دیگه کسی واسه من تره هم خورد نمیکنه وقتی این وضع عمارتمه. هاجر خانم ترسیده سکوت کرد. جهان خان از پله ها پایین اومده بود و همونجا ایستاده بود که حاج جعفر گفت کت خدا چرا با اخمایی در هم ناراحت رفت؟ چه کردی باهاشون زن؟ هاجر خانم منو من کنان گفت من حاجی به خدا هیچی. این دختر کلی بازی در آورد. آبرو و حیثیتمونو برد. فکر کردم من چیکار کردم باهاش. چشمام گرد شد و گفتم من کاری کردم؟ حاج جعفر با همون اخمایی در هم گفت کت خدا گفت تو بچه رو از مادرش جدا کردی. الان این دختر سر چی داره التماس میکنه بهت؟ بچه‌شو بهش بده دیگه. هاجر خانم انگار از عصبانیت حاجی واقعا میترسید که بچه رو گذاشت تو دستای من سری رفتم تو اتاقم. ولی صدای حاج جعفر رو میشنیدم که میگفت ببین زن، من توان این علم شنگه ها رو ندارم. پسر جوونم مرده. زن و بچه‌شو به ناراحتی کت خدا برد. خدا داند چیا پشت سرم میگن. اون یکی پسرم مثل دیوونه ها شده. اون وقت تو سر به سر این دختر میذاری که چی؟ من کاریش ندارم حاجی. فقط گفتم شیرش قوت نداره. نمیخوام اونو بهش بده. چرا نداشته باشه؟ چرا بچه رو میخوای از مادرش جدا کنی؟ اصلا مگه چقدر بچه به دنیا اومده که تو تشخیص دادی شیرش قوت نداره؟ هاجر خانم عصبی گفت چون بچه منه. جای رسول من اومده. رسول مرد زن. مرد و تموم شد و رفت. این طفل معصومم رسول نیست. بچه ی رسوله. خودشم مادر داره. هست حاجی. هست. نمیذارم دست اون دختر بزرگ بشه. اون پسر رسول منه. لا اله الا الله. و بعد صداها خوابید. اون حرفا رو میذاشتم پای تازه بودن داغ هاجر خانم. ولی زهی خیال باطل. من خوش خیال فکر میکردم ماجرا فقط واسه داغدار بودنشه. نگو اون قصه سر دراز داره و من خبر ندارم. از اون روز به بعد بساط ما همین بود. اون میخواست بچه‌مو ازم جدا کنه و منم خب بچه‌م بود و طاقت دوریشو نداشتم. و سر این موضوع هر روز کشمکش و دعوا بود. روزای اول هم حلیمه هم بلقیس میگفتم بذار پیشش بمونه، کم کم خسته میشه و دیگه کاری به کارت نداره. ولی خب اینجوری نشد. کلاً میخواست بچه پیش من نباشه. روز 10 پسرم بود که دیگه حرف آخرشو زد. اون روز حاج جعفر گفته بود باید قربونی کنن و اهل ده رو نهار بدن. توی امارت هم گفته بود دیگه سیاها رو بردارید و غم و غصه بسه. ایشالله که با اومدن این بچه زندگی به رومون بخنده. اون روز قرار بود اسم بچه رو بذارن. حاج جعفر نزدیکای ظهر بود که خبر داد همه توی سالن جمع بشیم. بعد از جمع شدن همه بچه رو در آغوش گرفت و توی گوشش از آن گفت و بعدم رو به همه گفت این یادگار رسوله. میدونید اگه بود چقدر دوستش داشت و براش عزیز بود. پس همون جوری باید واسه همه ما عزیز باشه. خب تابان بابا، اسمشو چی میذاری؟ خوشحال از اینکه حاج جعفر به من بها داده بود و برخلاف عرف اون روزا اجازه داده بود من اسم بچه‌مو خودم تعیین کنم. خوشحال خواستم حرف بزنم که هاجر خانم گفت چرا از اون میپرسی؟ باید از من بپرسی. اسمشو میذاریم رسول. مگه نه که جای رسول اومده؟ حاج جعفر اخماشو در هم کرد. خوبیت نداره اسم پدر مردش رو روش بذاریم زن. چطور واسه بچه یه برادرت خوب بود؟ چه ربطی داره؟ اون جهانگیر بود، این جهان. هاجر خانم مثل بچه‌ای که لج میکنه گفت باید رسول باشه. اما حاج جعفر محکم سر حرفش وایساد و گفت نمیشه زن. تابان تو بگو. اولش ترسیدم حرف بزنم. گفتم الانه که هاجر خانم دوباره علم شنگه را بندازه. اما بعد گفتم واسه چی باید کوتاه بیام؟ بچه منه، حق منه. وقتی حاج جعفر بزرگ خودش اجازه داده من انتخاب کنم، هاجر خانم دیگه کیه؟ واسه همین با صدای رسا گفتم با اجازه شما علی. همون موقع هاجر خانم پرید بهم که وقتی میگم رسول یعنی رسول. حاج جعفر بی توجه به هاجر خانم گفت همون علی خوبه. پس اسم پسرمون شد علی. انشالله عاقبت به خیر باشه. بعدم بوسه‌ای روی پیشونیش زد و نگاهی به من انداخت که برم بچه رو بگیرم. اما به جای من هاجر خانم پرید و بچه رو از حاجی گرفت و گفت ولی من رسول صداش میکنم. نمیذارم دست این دختر بزرگ بشه. خودم بزرگش میکنم. و اینطور بود که بچه رو برداشت و برد. خواستم دنبالش برم که حاجی با اشاره سر گفت یکم طاقت بیار دختر. داغش سنگینه.
بذار با این بچه رفع دلتنگی کنه. آروم گرفتم و هیچی نگفتم. همین که اسم پسرم شده بود علی، واسم دنیا میارزید. هرچند هاجر خانم صداش میکرد رسول. از همه اونایی هم که تو ساختمون بودن خواسته بود رسول صداش کنه. محمد حالش بهتر شده بود و کم کم داشت برمیگشت سر کارا. حاج جعفرم همینطور. نزدیکای عید بود، اما مثل سال گذشته ما بازم عید نداشتیم. یادمه 2 روز مونده بود به عید نوروز که حلیمه اومد پیشم و آروم گفت تابان، جهان خان باهات کار داره. با من؟ آره. کجاست؟ بالای پله ها. گفتم دیوونه است. من برم بالای پله ها، فاتحه هم خونده است که. بیا برو، کسی نیست. گفتم اگه یکی باشه چی؟ حلیمه با سرکی کشید و گفت هیچ کس نیست. دیوونه نیستم که بفرستمت اونجا وقتی کسی باشه. بچه رو که خواب بود گذاشتم گوشه‌ای و با ترس و لرز به کمک حلیمه از پله ها بالا رفتم. جهان دم در اتاقش ایستاده بود. منو که دید گفت بیا. عین دزدا وارد اتاقش شدم و گفتم میدونی اگه کسی منو ببینه؟ نذاش حرفم تموم بشه و گفت نمیبینه. حلیمه کارشو خوب بلده. چیزی شده؟ چه لزومه که الان من بیام تو اتاق شما؟ نه، باید چیزی بشه. خواستم ببینمت. متعجب نگاش کردم و گفتم دلیل؟ لبخندی زد و گفت دارم برمیگردم تهران. عیدو اینجا نیستم. خواستم عیدی تو بهت بدم. گیج و سردرگم گفتم عیدی؟ لحن حرف زدنش عوض شد و گفت تابان، تو خوبی؟ سرمو بالا گرفتم و واسه یه لحظه چش تو چش شدم باهاش، ولی سری ازش چش دزدیدم و گفتم خوبم، خدا رو شکر. و خواستم از جلوش برم کنار تا باز باهاش چش تو چش نشم که یهو بازومو گرفت و اجازه نداد. نگاهم روی دستش بود که انگار متوجه شد و سری دستشو کشید عقب و گفت نمیخوای عیدی تو بگیری؟ میخوای عیدی نگرفته برگردی بری؟ سکوت کردم. جعبه‌ای از روی میزش برداشت و جلوم گرفت و گفت اینو خیلی وقت پیش خریده بودم، ولی خب قسمت نشده بود بهت بدم. راستش اول خواستم کادوی عروسی بهت بدم ولی نتونستم. این اولین چیزیه که من به نیت تو خریده بودم و باید به خاطر شخص خودت بهت میدادم. تو دلم گفتم به خاطر من، به نیت من خریده بود. چرا جهان باید همچین کاری کنه؟ تو افکارم غوطه ور بودم و 1000 سال تو ذهنم میچرخید که همونطور که با جعبه بازی میکرد گفت امیدوارم خوشت بیاد. بعدم جعبه رو گرفت سمتم. گرفتمش و زیر لب تشکری کردم. اما انگار همه بدنم داشت میلرزید. دلیل لرزش بدنمو نمیدونستم از هیجانه یا از ترس. هرچی که بود با صدای جهان به خودم اومدم که گفت نمیخوای بازش کنی؟ هان، چرا بازش میکنم؟ در جعبه رو باز کردم. یه زنجیر طلای ظریف بود که یه قلب کوچیک بهش آویز شده بود. از جعبه درش آوردم و ذوق زده از اون همه قشنگی گفتم خیلی خوشگله. جهان با صدایی که هیجان توش موج میزد یهو گفت نه به خوشگلیه تو. داشت چی کار میکردین جهان؟ این حرفا چی بود که میزد؟ اصلا چطور جرأت داشت تو خونه‌ای که حاج جعفر و هاجر خانم بودن این حرفا رو به من بزنه؟ چشمامو بستم و گردنبندو داخل جعبه گذاشتم و نفس عمیقی کشیدم و گفتم خیلی ممنونم، ولی دیگه از این کارا نکنید. و سری از اتاق زدم بیرون. بالای پله‌ها ایستادم و نفس عمیقی کشیدم تا بتونم به خودم مسلط بشم. حلیمه که منو دید دور و بر و پایید و با اشاره‌ای بهم فهمون برم پایین. منم به سرعت پایین رفتم. حس خوبی از اون چند دقیقه داشتم. از کادوی جهان، از حرفاش، از اینکه خواسته بود منو ببینه. اما امان از اون حس بدی که عجیب غالب بود بر اون حس خوب. درسته که من فقط 18 سالم بود. درسته که هنوز خیلی جوان بودم. ولی من دیگه یه دختر مجرد نبودم. من یه زن بیوه بودم که شوهرم تازه مرده بود و این کارا رو در شأن خودم نمیدیدم. گردنبند و زیر شال دور کمرم قایم کردم و تصمیم گرفتم حتی به حلیمه هم چیزی نگم. دم در اتاق که رسیدم صدای هاجر خانمو شنیدم که میگفت این بچه چرا اینجا تنهاست؟ حلیمه، تابان، کجایی؟ حلیمه طفلکه از ترس قالب تهی کرده بود گفت اینجاییم خانم جان. هاجر خانم برگشت و گفت به تو هم میگن مادر؟ همش به یللی تللیت میری. حلیمه به جای من گفت من همینجا بودم خانم جان. دیدم بچه خوابه، یه توکه پا رفتم، یه کاری داشتم انجام بدم و بیام. تابان خانومم گلاب به روتون رفته بودن مسترا. عصبانی بی توجه به من رو به حلیمه گفت زود باش بیا این بچه رو بده به من که این دختر بچه بزرگ کن نیست. نبایدم زیاد وابسته بشه بهش که وقتی خواست بره بچه بهونه نگیره. قرار جایی بریم؟ برید نه، بری.
تا ابد که نمیتونی اینجا بمونی. بالاخره جوونی و باید بری پی زندگیت. گفتم اونو خودم به وقتش تصمیم میگیرم. البته با پسرم. پسرت؟ این بچه مال ماست. خانزاده است. فکر کردی میدم دست تو دختر قربتی؟ سال رسول سر بیاد باید جلو پلاستو جمع کنی و بری. خودم عین شیر بالا سر پسرم هستم. گفتم هاجر خانم نزار که چشم بندم روی بزرگتری و این که مادر شوهرمی و دستشو به کمرش زد و گفت هان چی کار میکنی؟ میزنیم؟ بیا بزن. من همچین چیزی نمیخواستم بگم. اما میگی کم کم. اینو تو گوشت فرو کن. وابسته این بچه نشو چون نمیذارم پیشت بمونه. همچین میگید این بچه انگار بچه ی هوومه. خب بچه ی خودمه. من مادرشم. فکر کن نیستی. خودم بزرگش میکنم. پس از همین حالا نزار وابستت بشه. بعدم از اتاق زد بیرون. رو به حلیمه گفتم این چی بود دیگه؟ ول کن. یه چیزی گفت. تو بگو جهان خان چی کارت داشت؟ حلیمه من به چی فکر میکنم تو به چی؟ عجبا. و اینطور شد که از اون روز به بعد هاجر خانم به هر بهونه‌ای حرفای اون روزو تکرار میکرد و مدام میگفت سر سال رسول باید پسرتو بذاری و بری. مگه میشد همچین چیزی؟ مگه من میتونستم بچم همه امید و آرزوم تو اون زندگی رو بذارم و برم؟ اگه برفتم بود میرفتم. چون دلخوشی به اون خونه و عمارت نداشتم که مدام توش دعوا و مرافعه بود. ولی بچه‌مو رها نمی‌کردم. حتی شده به قیمت جونم. از این مطمئن بودم. یه روز از همون روزایی که هاجر خانم پیله کرده بود به من و داشت علی رو که یه بچه 2 ماهه بود و حسابی هم سر حال بود از دست من می‌کشید بهش گفتم هاجر خانم اینو تو گوشات فرو کن. من بدون پسرم جایی نمیرم. اگه کمر همت بستی منو ذله کنی کور خوندی. داش میومد طرفم. علی رو دست حلیمه دادم و خواستم جلوش وایسم که سر و کله حاج جعفر پیدا شد. ترکه‌ای که دستش بود و با عصبانیت بالا برد و بعد رها کرد. صدای خیلی بدی داد. ساکت نگاش می‌کردم که اومد جلو و گفت یعنی یه روز آروم من نباید داشته باشم؟ هی میگم هیچی نگم بذارم خودتون مشکلتون رو حل کنین ولی نه. هر روز خبر میارن که همین بساط تو عمارت. خسته شدم دیگه. امروزم که صداتون کل ساختمونو برداشته. دردتون چیه؟ سر به زیر گفتم معذرت میخوام. معذرت به درد من نمیخوره دختر. چتونه شما؟ چرا همش به پر و پای هم میپیچید؟ هاجر خانوم با مظلوم نمایی گفت چی بگم حاجی؟ این دختر زیادی دور برداشته. نمیذاره دست به بچه بزنم. خسته از این همه دروغ و تهمتی که هاجر خانوم بهم روا می‌داشت گفتم این بچه که شبانه روز پیش شماست. من فقط به زور موقع شیر دادن میبینمش. همونم شما بالا سر من هستید. خوبه داشت دست پیش میگرفت که پس نیفته. اما اگه من تابان بودم نباید میذاشتم این اتفاق بیفته. واسه همین سرمو بالا گرفتم و روبروی حاج جعفر ایستادم و گفتم میدونید مشکل چیه؟ هاجر خانوم میخواست سر سال منو بفرسته برم و بچه‌مو ازم بگیره. واسه همینم میگه نباید وابسته هم بشید. از شما خجالت میکشه. وگرنه شبا هم میبرد پیش خودش میخوابوندش. حاج جعفر که حسابی از حرفم وارفته بود گفت چی؟ هاجر خانم که هول کرده بود گفت دروغ میگه حاجی. به خاک رسولم دروغ میگه. باورم نمیشد که به خاطر دروغش خاک بچه‌شو قسم خورده بود. و گفتم یعنی من دروغ میگم؟ شما 1000 بار نگفتید باید سر سال رسول که شده بری؟ والا خوبه. بعد به فکرتم کدوم مادر شوهری مثل من دیدی؟ میگم جوونی باید بری پی زندگیت. بچه میپیچه به دست و پات از سر خیرخواهی میگم. دستامو مشت کردم و گفتم من بی بچه هیچ جا نمیرم. اینو یادتون بمونه. حاج جعفر که تا اون لحظه سکوت کرده بود و ما دوتا رو نگاه میکرد گفت بسه. هیچ که از این خونه هیچ جا نمیره. تابان عروس ماست. زن پسر جوون مرگمه. اون یکی رو که فعلا آقاش برداشته برده اینم تو میخوای فراری بدی؟ تا من زندم تابان تو همین عمارت میمونه. و سلام. دیگه هم نمیخوام چیزی بشنوم. مگه میشه حاجی؟ چرا نشه؟ خب شاید خواست شوهر کنه. هر وقت خواست شوهر کنه خودم واسش تصمیم میگیرم. فعلا که قرار نیست شوهر کنه. پس دیگه این قائله رو تموم کنی. ولی هاجر اینقدر با اعصاب من بازی نکن. به این دخترم پیله نکن. یه بار دیگه خبر برسه صداتون بالا رفته طوری که کل اهل عمارت شنیدن به ولای علی قسم چشمی بندم رو همه چی. حاج جعفر همونطور که عصبانی اومده بود حرفشو زد و عصبانی هم رفت. ولی من خوشحال بودم از اون حمایت و پشتگرمی. اما برعکس من هاجر خانم صورتش برافروخته شده بود و معلوم بود حسابی عصبانیه. علی رو بغل گرفتم و رفتم توی اتاق
و تصمیم گرفتم که دیگه اجازه ندم هاجر خانم زیادی علی رو نگه داره پیش خودش، چون حالا دیگه حمایت حاج جعفر رو پشتم داشتم و همین برای من بس بود. هاجر خانم چند روزی سکوت کرد و در حد دیدن علی می اومد واسه دیدنش توی اتاق و ظاهراً آرامش نسبی توی عمارت جاری شده بود. بالاخره عید نوروز اومد و سال تحویل شد، ولی توی اون عمارت هیچ خبری از عید نوروز و تحویل سال نبود. جهان خانم رفته بود تهران و من هر چقدر که میخواستم از این فکر فرار کنم که دلم براش تنگ شده نمیشد. واقعا جای خالیش اذیتم میکرد. روز سوم عید بود که خبر رسید نصیرخان داره میاد عمارت. حاج جعفر رفت برای استقبال. نصیرخان و شاهین با هم وارد شدن. منم توی اتاق خودم بودم و از پشت پنجره میدیدمشون، چون مهمون مرد که میومد تو عمارت زنا هیچ کدوم از اتاقشون حق بیرون رفتن نداشتن، مگه به وقت ضرورت یا به صلاح دید حاج جعفر. واسه همینم نمیدونستم که تو سالن موندن یا رفتن تو اتاق حاج جعفر. اما به حلیمه گفتم، میگم حلیمه، انگار دعوا و کدورت قدیمی بین نصیرخان و حاج جعفر تموم شده. واسه همینم دوباره رفته آمد میکنه. چی بگم؟ والا نمیدونم. اما خب اینا مثل برادر بودن واسه هم. یه زمانی اونقدر نصیرخان و حاج جعفر با هم عیاق بودن که حتی نصیرخان و جهانگیرخان که فامیل هم بودنم اینقدر با هم عیاق نبودن. گفتم کاش یکی میگفت چی شده بین اونا و من کجای این قضیه. هزار تا فکر و خیال و سوال تو ذهنمه، اما ماهاست که هیچ کس بهم جواب نمیده. از هر کدوم از شما هم که میپرسم هی میگید عجله نکن. اول میگفتید بچه رو به دنیا بیار. حالا هم هر وقت حرف میزنم دوباره یه جور دیگه دست به سرم میکنید. داشتم با حلیمه صحبت میکردم که در اتاق زده شد و یکی از خدمه‌های داخل عمارت اومد داخل و گفت تابان خانم، جعفر خان شما رو خواسته. علی رو دست حلیمه سپردم تا برم که اون زن گفتن علی خان رو هم ببرید. متعجب به حلیمه نگاهی انداختم که با اشاره سر گفت قبول کن. علی رو برداشتم و خواستم برم بیرون. حلیمه تازه لباساشو عوض کرده بود و دعایی که حاج جعفر از طرف مادرم به هم هدیه داده بود روی سرشونش زده بودم. نگاهی به قیافه غرق خوابش کردم و توی دلم 1000 تا قربون صدقش رفتم. هاجر خانم که گوشه ایستاده بود و منتظر خبری بود، منو که دید جلو اومد و گفت کجا به سلامتی؟ حاج جعفر خواستم برم پیششون. بده من رسولو. نمیتونم. آخه گفتن علی رو هم با خودم ببرم. با این حرفم دستش شل شد و دیگه چیزی نگفت. در اتاق حاج جعفر رو زدم و بعد از اجازه وارد شدم. نصیرخان و حاج جعفر بالای اتاق نشسته بودن و شاهین کمی پایین‌تر. شاهین به محض ورودم وقتی بچه رو بغلم دید از جا بلند شد و اومد علی رو گرفت. سلام دادم و نصیرخان گفت چه خبر؟ همه چی رو به راهه؟ با اینکه هنوز نمیدونستم این دیدارای حاج نصیر واسه چیه گفتم سلامتی، همه چیز خوبه. حاج جعفر به کنار خودش اشاره کرد. بیا اینجا بشین بابا. کنارش نشستم و شاهین مشغول بازی با علی شد که تازه از خواب بیدار شده بود. نگاهی به اون جمع 3 نفره انداختم. واقعا نمیدونستم بین اون آدما چی کار میکنم و خیلی دلم میخواست بدونم ربط من به اون آدما چیه که منو وصل به اون آدما میکنه. تو فکر و خیال خودم غرق بودم که صدای نصیرخان باعث شد سر بالا بگیرم. چیزایی شنیدم جعفر. حاج جعفر گفت خیر باشه. چی شنیدی؟ والا خیر و شرشو نمیدونم. شنیدم زنت با عروس سر ناسازگاری داره. حاجی که معلوم بود از این حرف نصیرخان جا خورده گفت والا چی بگم؟ مادر اتاق دیده. نمیشه ازش دلخور شد. اما شما نگران نباش. نه تابان کم میاره نه من میذارم که حرمتو از بین بره. اینو تو خیلی بهتر از من میدونی. نصیرخان در حالی که با تسبیح توی دستش ور میرفت گفت مگه میشه ندونم؟ اگه به ذره شک داشتم خیلی سال پیش امانتی رو از دستت گرفته بودم. حاج جعفر دستی روی زانوی نصیرخان گذاشت. خودت هم میدونی که پس نمیگرفتی برادر. نصیرخان سر به زیر انداخت. باز داری طعنه میزنی؟ مونده بودم اون وسط چرا منو صدا کرده بودن که بیام اونجا بشینم و صحبتاشون رو بشنوم. صدای گریه علی که بلند شد، خواستم از فرصت استفاده کنم، واسه همین بلند شدم رفتم تا شاهینو بگیرمش و در همون حال گفتم اگه کاری ندارید من، که یهو نصیرخان گفت جعفر آخر این هفته جهان و عالم از تهران میان پیش ما. تو هم دست تابانو بگیر و با هم بیای ده ما. تا حالا که دیگه ما اومدیم اینجا دیدارمون بازدید داشته باشه. حاج جعفر آروم گفت میدونی که چیزی نمیدونه. میدونم اما باید بدونه. نمیخوام پشیمونی و عذاب وجدان تا ابد روی دوشم بمونه. حاج جعفر اما گفت پس عالم خانم و جهانو بردار و شما بیاید. اینجا آدمای بیشتری هستن که از قضیه خبر دارن. چیزایی که ما شاید ندونیم و اونا میدونن. نصیرخان گفت باشه. پس آخر همین هفته. فقط حواست باشه حاجی.
عروس و پسر و هر کی که میدونی ربطی به قضیه نداره. حاج جعفر نزاش حرفش تموم بشه و گفت حواسم هست نصیر، حواسم هست، نگران نباش. بعدم رو به من گفت تابان بابا، چیزایی در مورد تو هست که سالها مخفی بوده و نخواستم بگم چون نمیخواستم سرکوفت بشنوی، ولی خب الان وقتشه که بدونی. همونطور که نصیر خان گفت آخر همین هفته همه چیز روشن میشه. ترسیده گفتم چیز بدیه؟ نه، یا شایدم آره، نمیدونم. به هر حال این بار دیگه سنگین رو دوش همه ما، مخصوصا من. نصیر خان از جا بلند شد و با پشت انگشتش دستی به صورت علی کشید. بعدم پولی لای پتوی بچه گذاشت و گفت عزت زیاد، میبینمتون. اینو گفت و رفت. حاج جعفر برای بدرقه رفت و من بچه به بغل وسط اتاق ایستاده بودم. یعنی میخواستن چی بهم بگن. راستش حدسایی میزدم. شباهت من به اون زن که اسمش شهلا بود و خاله جهان میشد و اینکه نصیر خان مدام میخواست منو ببینه نشونه هایی بودن که وقتی به هم متصلشون میکردم یه چیزایی رو واسم روشن میکردن. اما نه همه ماجرا رو، چون بعضی از قسمت ها رو هیچ جوره نمیتونستم تکه هاشون رو به هم بچسبونم. تو حال خودم بودم که صدای هاجر خانم منو به خودم آورد. چیه این مترسک وسط اتاق حاجی ایستادی؟ نگاهی بهش انداختم و چیزی نگفتم و از در زدم بیرون. حاج جعفر از در ساختمون که اومد داخل منو دید و گفت تابان. سر جا ایستادم. برگرد اتاق من. هاجر خانم که دیگه نمیتونست جلوی خودش رو بیشتر از این بگیره شاکی گفت غیر از تابان آدمای دیگه‌ای هم تو این خونه هستن حاج جعفر. حاج جعفر برگشت سمتش. آماده شو، میخوایم بریم ده کت خدا. یادت نره که 4 تا نوه هم اونجا داری. هاجر خانم ابروی بالا انداخت. چی میگی حاج جعفر؟ وظیفه اونه که بیاد اینجا. اون وقت تو میگی ما بلند شیم بریم دست بوسون مهین. این حرفا چیه زن؟ مگه ازت کم میشه؟ نوه هامونن، یادگاریای پسرمونن. هاجر خانم زیر لب گفت والا خوب دوره‌ای شده. دیگه نه عزت و احترامی برپاست، نه کوچیکتر و بزرگتری مشخصه. من و حاجی وارد اتاق شدیم و اون کماکان داشت غرغر میکرد. به محض ورودمون همونطوری ایستاده حاجی گفت نمیخوام از حرفای امروز کسی خبردار بشه. خب چشم، حتما. چیزایی که چند روز دیگه میشنوی نمیدونم برات خوشایند باشه یا نه. فقط یه چیزی رو میخوام قبل از هر چیز بدونی و اون اینه که من تو هر شرایطی از زندگی سعی کردم ازت محافظت کنم. سعی کردم کاری کنم که بهترین نتیجه رو بده. ولی توی این مورد آخر که ازدواجت با رسول بود انگار یکم خودخواهی کردم. فکر میکردم وجودت باعث میشه دست از کاراش بکشه. زیر لب گفتم ولی نکشید. نه. حاج جعفر با تعجب نگام کرد و گفت پس تو هم خبر داشتی؟ اشک توی چشمام جمع شد و گفتم خبر داشتم. من حتی تا پشت در خونه اون زنم رفتم. ولی و بغض اجازه نداد ادامه بدم که حاجی گفت چی بگم دخترم؟ چی بگم که دستش از دنیا کوتاهه؟ اما ازت یه خواهشی دارم. حلالش کن. میتونی؟ سرمو انداختم زیر و بغضمو قورت دادم و گفتم چشم. فقط یه چیزی. چی؟ ربط من به نصیر خان چیه؟ میفهمی. فقط کمی صبر کن. اون روز وقتی برگشتم پیش حلیمه گفت چی شد؟ نصیر خان و حاج جعفر چی گفتن؟ نمیدونم. نمیدونی؟ مگه تو اتاق نبودی؟ چرا بودم؟ ولی باور کن حلیمه هر بار که این آدم رو میبینم 1000 تا سال به سالای ذهنم اضافه میشه. اونقدر وقتی وارد اون اتاق میشم همه عجیب و غریبن که اصلا فکر میکنم تو این دنیا نیستم. چطور؟ آخه ربط من به نصیر خان چیه حلیمه؟ ربطی نداری. ببین تو هم دروغ میگی. صدات میلرزه. حرفاتو گم میکنی هر بار اسمی از این آدمو میاد. دست و پا توی هم پیش میخوره. ولی مطمئنم به زودی معلوم میشه. حاجی گفت این هفته. این هفته چی؟ این هفته نصیر خان میاد و حاج جعفر گفت آدمایی که تو اون قضیه نقش دارن رو جمع میکنم تا حرفا زده بشه. گفت میخواد بار روی دوشش رو کم کنه. حلیمه نگاه ازم دزدید و گفت حق داره. به خدا که حق داره. با تعجب نگاش کردم و گفتم حق داره. پس تو هم جز اون آدمایی؟ کاش نبودم. تو رو خدا حلیمه. چی بوده جریان؟ تو به هم بگو. من تا آخر هفته دیق میکنم. حلیمه گفت حق داری تابان جان، اما بذار اونجوری که حاجی میخواد بشه. خب تو که سالو صبر کردی ما هم روش. امان از دست تو حلیمه. به خدا که من آخرش دیوونه میشم. حالا بشین و ببین. اون روز حاج جعفر و هاجر خانم رفتن ده بالا واسه دیدن مهین. هرچند هاجر خانم کسر شأنش میشد و میگفت اون باید بیاد دیدن ما و دست بوسمون. ولی خب مهین از بعد از 40 رسول که همراه پدر و مادرش رفته بود ده خودشون دیگه پا توی اون عمارت نذاشته بود.
اون روزا میگذشتن و داشتیم با آخر هفته نزدیک میشدیم. ولی خب واسه من خیلی سخت میگذشتن. هر روزش ماهی و سالی بود. یه شب سر سفره شام بودیم که حاج جعفر رو به محمد که حال روزش بهتر شده بود و دیگه یادش رفته بود چه کرده در حق برادرش کرد و گفت: محمد، فردا دست زن و بچه‌تو بگیر و بردار ببرشون شهر تا یه آب و هوایی عوض کنید. محمد چشم گردون بین حاج جعفر و هاجر خانم و گفت: طوری شده؟ نه بابا، مهمون داریم، نیازی به حضور شما نیست. مریم یهو قاشق زمین گذاشت و گفت: حالا دیگه ما غریبه شدیم حاج بابا. حاج جعفر نشیده گرفت و ادامه داد: هاجر خانم، فردا کسی از اهل عمارت داخل نباشه. فقط حلیمه و رحیمه، بلقیسو هم خبر کن که بیاد. هاجر خانم با تعجب گفت: چه خبره؟ نصیر خان و عالم خانم میان. هاجر خانم گفت: از کی تا حالا برای نصیر خان و عالم خانم عمارت خالی میکنید و کلفت مخصوص میذارید؟ اینطور لازمه خانم. بعدم بلند شد و رفت تو اتاقش. هاجر خانم رو به من گفت: تو چیزی میدونی تابان؟ من نه. تو گفتی، منم باور کردم. فردای اون روز محمد و مریم و بچهشون با هم راهی شهر شدن. خدمه هم همه مرخص شده بودن و ورود بقیه خدمه هم به ساختمون عمارت ممنوع شده بود. و جز من و هاجر خانم و رحیمه و حلیمه کسی توی عمارت نبود. حاج جعفرم اون روز از عمارت بیرون نرفته بود و هاجر خانم مدام میگفت: چه خبره؟ چرا یکی جواب منو نمیده؟ و زمانی حسابی کفری شد که بلقیس هم از راه رسید و هاجر خانم با دیدنش گفت: بیا داخل ببینم. حداقل تو بگو چه خبره زن. والا که اینا منو دق دادن. بلقیس با اینکه میدونستم قطعاً میدونه چه خبره، خودش رو زد به اون رو و گفت: والا منم خبر ندارم خانم جان. جعفرخان فرستاد پی منم اطاعت امر کردم و اومدم. حاج جعفر از اتاقش اومد بیرون و رو به همه ما که وسط سالن بودیم گفت: بیایید بشینید اینجا، حرف دارم باهاتون. نشستیم و حاج جعفر رو به همون گفت: امروز نصیر خان و عالم خانم میان توی این عمارت واسه اینکه گذشته ها رو بازگو کنیم. همتون خوب میدونید منظورم از گذشته چیه. تنها چیزی که ازتون میخوام اینه که واقعیت ها رو بگید. نه بیشتر نه کمتر. حلیمه، تو بیشتر از همه در جریان بودی. پس تو بیشترین سهمو داری. دینمونو باید برای عزیزی که زیر خاک ادا کنی. لکی ننگو باید بشوریم ازش. اینو یادتون نره. حلیمه قطره اشکی که روی صورتش چکید و با گوشه چارقدش پا کرد و گفت: قسم خوردم جعفرخان. قسم خوردم. پاک و مطهرش میکنم. حاج جعفر سری تکون داد و زیر لب گفت: خوبه. و بعد رو کرد به من: اما تو تابان، امروز چیزایی گفته میشه و چیزایی میفهمی که اصلا نمیدونم واکنشت چیه. نمیدونم از دستمون عصبانی میشی یا شایدم نه، اما هر چی که بشه تو برای من و برای حلیمه و بلقیس و برای همه ما یادگار یه عزیز هستی. پس اینو یادت نره که هر کاری کردیم برای خوبی و صلاح و مصلحت خودت بوده. شاید کم گذاشته باشیم، ولی همونم قطعا به خاطر خیر و مصلحت خودت بوده. هاجر خانم که گویا تازه متوجه قضیه شده بود عصبی گفت: حاجی، چه لزومی داره گذشته ها رو پیش بکشید؟ چه لزومی داره آتیش زیر خاکستر رو شعله ور کنید؟ چون ما هیچ وقت پشت ابر نمیمونه هاجر. تهمتایی که زده شده، زندگیایی که نابود شده، همه اینا یه روزی باید حسابشون پس داده بشه. ولی حاجی، وقتی خود طرف سال هاست که رفته زیر حاجی نذاش حرفش تموم بشه. خودش زیر خاکه، اما عزیزانش که هستن و اینکه پاک شدن حساب یه نفر چه زنده باشه چه مرده لازمه، لازمتر از هر چیزی. حاج جعفر داشت حرف میزد که یکی از مردای عمارت اومد در زد و وارد شد و رو بهش گفت: جعفر خان، نصیر خان اومدن. به سلامتی. تعارف بزن بیان داخل. و اینطور شد که همه رفتیم استقبال نصیر خان. نصیر خان بود و عالم خانم به همراه جهان خان و شاهین. هاجر خانم اونا رو که دید آروم گفت: پس فقط محمد من غریبه بود که از عمارت بیرونش کردن. همه سلام علیکی کردن و نشستن و حلیمه و رحیمه هم پذیرایی رو شروع کردن که حاج جعفر رو به نصیر خان گفت: بسم الله. و نصیر خان که پیدا بود معصبه گفت: والا نمیدونم چطور شروع کنم. حاج جعفر گفت: از اول بگو نصیر، جوری که شک و شبهه‌ای واسه کسی نمونه. نگاه نصیر خان نشست روی من و گفت: والا چی بگم؟ سختی این کار شروعشه که انگار افتاده گردن من. پس بسم الله. سر بالا گرفتم ببینم نصیر خان چی میگه که نگاهم به نگاه جهان که کنار نصیر خان رو به روی من نشسته بود افتاد. پلکاشو به هم زد که یعنی آروم باشم، اما من آروم نبودم. تو دلم انگار یکی رخت میشست و قوقایی به پا بود. نمیدونستم قراره پرده از چه رازهایی برای من برداشته بشه.
نمیدونستم بعد از شنیدن اون چیزایی که قرار بود بهم بگن زندگی مثل الان میمونه یا نه. هرچی که بود چشمامو بستم و نفس عمیقی کشیدم و نصیرخان اینجور شروع کرد و گفت: آقای خدا بیامرزم یعنی ناصرخان 2 زن داشت. زن اولش یعنی مادر ما که من و عالم بچه‌هاشیم. عالم که به دنیا میاد قابل خبر میده به آقام که چه نشستی که زن دیگه نمیتونه بچه دار بشه. ناصرخان اما به حرف قابل اهمیت نمیده و زندگیشونو از سر میگیرن تا اینکه عالم 4 ساله میشه و ننم بچه دار نمیشه. و اونجاست که آقام تازه متوجه میشه قابل بیراه نگفته که زن دیگه بچه دار نمیشه. واسه همین دوباره خبرش میکنه و ازش میخواد معاینه کنه. اون هم باز همون حرفا رو میزنه و میگه که زن دیگه هرگز نمیتونه بچه دار بشه. و از اونجا بوده که رابطه ناصرخان با مادر ما حسابی شکراب میشه. خب ناصرخانم خانه معروف و بزرگی بوده واسه خودش. عزت و اعتباری داشته بین مردم. تو خانواده‌شونم مرسوم نبوده هوا آوردن. خصوصا که زنش دختر یکی از بزرگون اهل دربار بوده. واسه همین اصلا نمیتونسته سرش هوا بیاره. از اون طرفم نمیتونسته بی بچه بمونه. چون مردونگی یه مرد به تعداد بچه‌هاش بوده. خلاصه که زمانی که عالم 6 ساله بود و من حدوداً 8-9 ساله یه روز در عمارت رو زدن. در که باز شد مردی همراه با یه دختر جوان اومد داخل. آقام با مرد حالا احوالی کرد و تو همون حیاط پولی کف دستش گذاشت و اون رفت. ولی دختر موند. آقام صدای همدم زد. همدم کلفت عمارتمون بود. همه امور عمارت رو اون انجام میداد. حتی امر و نهی کردن به کارگرای دیگر رو. آقام صداش زد و گفت یه اتاق آماده می‌کنی واسه این زن. کسی هم جز من وارد اون اتاق نمیشه. همدم چشمی گفت و رفت. اون روزا می‌دیدم که ننم مدام در حال گریه کردنه. بچه نبودم. سرم میشد که آقام زن گرفته. ولی خب نه زن رسمی. بعدها فهمیدم اون دختر رو در ازای یه پولی از خانواده‌اش خریده تا فقط براش بچه بیاره. ننم اون روزا تو حال خودش نبود. خودش رو زندونی کرده بود توی اتاقش و حتی اجازه نمیداد ما که بچه‌هاش بودیم بریم دیدنش. ولی کسی کاری به اون نداشت. درسته ناصرخان احترام زنش رو نگه داشته بود و هوو سرش نیورده بود. ولی خب فقط به اسم، وگرنه در عمل فرقی نداشت. عفت همون زن موقت آقام بود. شاید 5-6 سال از من بزرگتر بود. نهایتاً 15-16 ساله. یادمه حتی اجازه اومدن تو حیاط عمارت رو هم نداشت. عین یه زندونی بود که باید تو همون اتاقی که آقام گفته بود میمون. بعد از 1-2 ماه که توی عمارتمون ساکن شده بود، پای قابله به عمارت باز شد. و اونجا بود که همه فهمیدن که عفت آبستنه. فقط خدا میدونه که ننم چه روزا و شبایی گریه وزاری کرد سر این که عفت آبستن شده. بعد از 9 ماه بچه به دنیا اومد و پسر بود. آقام دیگه رو پاش بند نبود. ساز و دهلی را انداخت تو کل آبادی، اون سرش ناپیدا. ولی میداد که گمونم واسه به دنیا اومدن منم نداده بود. اسم اون پسر رو هم گذاشتن نادر. ننه بعد از اینکه بچه پسر شد کامل از دنیا دست کشید و اینطور بود که پای عفت به خون زندگی ننه ما باز شد. خدای زن مهربونی بود. هرچی ننه از مادری برای من و عالم کم میذاشت، عفت ما رو دوست داشت و هوامونو داشت. ما هم بچه بودیم. جذب محبتش میشدیم. ولی هیچ وقت نادر رو دوست نداشتیم. انگار از همون موقع به چشم رقیب بهش نگاه میکردم. نادر 1 ساله بود که باز عفت آبستن شد و سر 9 ماه دوباره یه پسر دیگه. و این یعنی این که جای پای عفت حسابی محکم شده بود. دیگه ما علنا ننه رو توی عمارت نمیدیدیم. همیشه کنج اتاق نشسته بود و دعا و نماز میخوند. تا اینکه برادر دومم کاظم 2 ساله بود که عفت دوباره آبستن شد. زمستون بود. هوا خیلی خیلی سرد بود و حسابی برف اومده بود. اون روز آقام نبود توی عمارت. واسه حل و فصل مشکلی رفته بود روستای بغل. و برف که اومده بود و راهها بسته شده بود، اونم همونجا موندگار شده بود. نیمه های شب بود که آدمایی که توی عمارت بودن شروع کردن به سر و صدا و داد و بیداد. از همه طرف صدای فریاد می اومد. من و عالم و برادرام و عفت تو ایوون عمارت ایستاده بودیم. تا اینکه از سر و صداها فهمیدیم که گرگا حمله کردن بده. سرما بود و حیوونا گرسنه. آدمای آقام جای جای ده آتیش روشن کرده بودن بلکه گرگا رو فراری بدن. هر طوری شده بود اون شب و صبح کردیم و صبح روز بعد آقام که برگشت ماجرای اون شب و گفتم واسش. توی ده هماچو افتاده بود که گرگا 2-3 نفر رو از بین بردن. گذشت و هوا کمی بهتر شد. برفا هم آب شدن. بچه‌ها هم دیگه میتونستن تو حیاط عمارت بازی کنن. یه روز انگار موقع بازی بچه‌ها از حیاط میزنن بیرون. ندیمه بچه‌ها هم متوجه نمیشه. عفت هم که دلش به ندیمه گرم بوده رفته بوده پی کارای خودش و حواسش به بچه‌ها نبوده. اینا هم راهو میگیرن و میرن بیرون تا اینکه ندیمه متوجه میشه نیستن و به عفت خبر میده. عفت اول خودش دست به کار میشه و میگرده.
اما وقتی پیداشون نمیکنه شروع میکنه به سر و صدا کردن و داد و هوار کشیدن. اون روز خوب یادمه. همه ریختن بیرون. داد میزد و میگفت بچه‌هاش گم شدن. اهل عمارت همه در به در دنبال بچه‌ها بودن. یادم منم هم ترس گم شدن بچه‌ها رو داشتم، هم ترس این که اگه آقام بفهمه چی میشه. ظهر شده بود و هنوز خبری از بچه‌ها نشده بود. همه جا رو دنبالشون گشته بودن، ولی انگار یه قطره آب شده بودن، رفته بودن تو زمین. نصیرخان به اینجا یه حرفش که رسید، دستی به محاسنش کشید و نفسشو پر صدا بیرون داد و گفت زندگی ما دقیقاً از همینجا بود که زیر و رو شد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.